سلام، امروز قراره با هم این کیک هویج گردوی خیلی خوشمزه رو درست کنیم. برای شروع 2 عدد تخم مرغ رو به همراه 3/4 پیمانه شکر با همزن برقی به مدت 5 دقیقه هم بزنید تا رنگ اون کرمی و روشن بشه و حجمش هم اضافه بشه. 1 پیمانه روغن پخت و پز رو به مواد کیکتون اضافه کنید و کم کم هم بزنید تا کاملا با همدیگه مخلوط بشن. 1 و 1/4 پیمانه آرد داریم. بهش 3 قاشق چایخوری بیکینگ پودر اضافه میکنیم و همه مواد رو 1-2 بار با هم الک میکنیم و در آخر سر به مواد کیکمون اضافه میکنیم. همه رو با هم مخلوط میکنیم تا به چنین غلظتی برسیم. ماده کیکمون باید کمی شل و نرم باشه. نصف پیمانه گردو داریم. با لبه چاقو گردوها رو خرد کنید. بهتره که گردوها کمی زیر دندون حس بشن، پس از آسیاب استفاده نکنید. به 1 پیمانه هویج رنده شده نیاز داریم. بهتره که رندتون خیلی درشت نباشه، ریزه ریزم نباشه. هویج و گردو رو به ماده کیک اضافه کنید به همراه 1 قاشق چایخوری پودر دارچین. حتما دارچین رو از الک رد کنید تا گوله نشه. دارچین یک عطر خاصی به این کیکمون میده. همه مواد رو با هم مخلوط کنید تا کاملا یک دست بشن. فرتون رو روشن کنید، روی دمای 180 درجه سانتیگراد بذارید تا کاملا داغ بشه. ماده کیک رو داخل قالب 20 تا 25 سانتی متری که از قبل کاغذ روغنی انداختیم و چربش کردیم بریزین و کیک رو بذارین که بپزه. به مدت 30 الی 45 دقیقه طول میکشه. بعد از 30 دقیقه با 1 عدد خلال دندون کیک رو چک کنید، ببینید اگر خلال رو فرو میکنید و برمیگردونید، اگر چیزی به خلال نچسبید یعنی کیکتون کاملا پخته شده. برای تزیین من کمی زعفران و عسل رو با هم مخلوط کردم و به حاشیه کیک زدم و با پودر پسته تزیین کردم. شما میتونید از هر چیزی که دوست داشتین استفاده کنید. مخصوصا کرم کارامل برای این کیک بسیار عالیه. اگر این کیک بعد از سرد شدن یه چند ساعتی داخل یخچال بمونه، بافت خیلی بهتری پیدا میکنه. اما همینطوری هم عالیه. لطفا نظراتتون رو برای من بنویسید و اگر این ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین.